گوش کوبیدت از شب قبل اضافه اومده؟ بیا تا بهت یاد بدم چجوری به یه غذای خوشمزه و جدید تبدیلش کنی. باقی مونده گوشت کوبیده، 1 عدد تخم مرغ، 1 قاشق غذاخوری جعفری خرد شده، 1 عدد پیاز رنده و آبگیری شده، نمک، زردچوبه، فلفل سیاه، پودر سیر یا 1 حب سیر رنده شده. خوب مخلوط کنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. داخل تابه مقداری روغن بریزید و وقتی داغ شد با قاشق از مواد بریزید و مرتب کنید. اگه خواستید میتونید مواد رو با روغن کمتر و به صورت 1 تیکه داخل تابه بریزید و با در بسته 2 طرفش رو بپزید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. هر 2 سمت کوکوها که برشته شد آماده است. این کوکوهای فوق‌العاده لذیذ رو با نان سرو کنید و اگه سبزی و ترشی لیت هم کنارش باشه که دیگه عالی میشه. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.